جایزه برای زیبایی برای عروسک شهر بازیان. صبحگاهان که برمیخیزی از خواب، در میابی که در روان جهان خود باقی مانده. نه راه پیش، نه راه گریز، نه راه پس و نه حتی راه کوچه بنبست. هم تأثیری و هم تعاونی مشارکت را فراموش کردی. به دور محور خود میپیچی چون هیاهوی بزرگ، چون هیچ انجام نداده ای قابل تعریف، لایق زمان، لایق مکان. کار و پیکار و همبستگی، سه سلاح اعجازگر زمان را از دست داده ای. بیابانت را سراسر مه گرفته است. نه چراغ قریه، بل چراغ شهر و کشورت خاموش است. دیگر بار گر درخت تو میپذیرفت دانش و تکنیک زمان، سر خود فرود آورده بودی از کشف لایه‌های جدید اتم. حال این تماشا چو بنگری، لیس فی الدار غیر الدیار. از سوئد و آلمان تا دریای مدیترانه کج و موج میروی بیراهه، تا دریای خزر، تا این فلات معروف دانشیران. بی ثباتی پیشه کرده ای تحفه درویش. هر آینه خود میافکنی بر نت و آیپد و اندروید، پیامک و تلفن. هر از گاه که سلام میبینی بهر سلام و صلوات و درود، و هر از گاه بهر تهدید و هیاهو که من آنم رستم بود پهلوان، من آنم یکه تنها سوار. خواننده دعوت میکنم از اقصی نقاط برهوت، شادمان میسازم تنهای نیمه برهنه اگرچه سوت و کور. پس بیایید دوباره به هیمنم که من نه آنم و نه اینم و نه ایمنم. با سرانگشت خود میچرخانم آنجلا و محمود، حسین اوباما، فردریک رینکارت، فرانکیشتین. از این سوی گیتی گستر پرورانم، همچو او که میگفتند وی به جای ما میاندیشد. پس به خانه های خود رفته نیندیشید، زیرا او هست، زندگی میکرده، میکند، خواهد زیست، میزیست، میزید، زیستن آغاز خواهد کرد. حال بگویید من کیم؟ سلوک با مهندران.